چای. با سلام و درود فرمان به شما بینندگان عزیز. ما هی با هم آرگیو میکنیم در زمانی که آگهی هست، بالاخره به یه نتیجه خواهیم رسید. حالا این آرگیو همیشه بعدش معمولا جلوی دوربین میاد، درسته؟ صحبت رو گوش کردید ایشون با آقای مهرشاد، بله، و خب من هم داشتم گوش میکردم. سوال پیش میاد، من میدونم که بالاخره شما هم همون سوالایی که من دارم شما هم دارید. من شما سوالات خودت داری، مردم هم همون سوالا رو دارن از شما، یعنی شما هم ذهن دارن ذهن مردمه، میدونم اینو. آها واقعیته. خواستم بگی که یعنی من همیشه نه میدونم، مطمئن فضولین البته، ولی من همیشه هستم. دوست دارم سوال کنم. مطمئن. ایشون گفتن که من اینجا یه مقداری اشکال داشتم. ایشون گفتن که خب اصلا من خودم و خودتو مثال زدم. گفتم ایری جان این ورقه ها باشه پلو شما، اوکی، من پول این ورقه ها رو به شما تا 10 روز دیگه میدم. من و شما که همدیگر میشناسیم و با هم کار کردیم، مسلماً شما من و شما که همدیگر اینقدر خوب میشناسیم، من و شما که با همدیگه 20 سال زندگی کردیم. خب ولی ایشون حالا. هم از میگه از ایشون قبلا شعر خریده، کار کرده با ایشون، پس حتما با هم کار کردن. آره. که ایشون دوباره بهشون شعر داده. اصلا مهم اون نیستش، موضوع این هستش که من و شما با هم دیگه خواهر و برادر، اوکی، بسیار هم با هم دیگه روابط خوشی داریم، درسته؟ یه روزی میرسه که مثلا میگم نامزد شما، همسر شما، خود شما به خاطر یه داستان، یه مسئله از بنده دلخور میشید، اوکی، درسته؟ اون روز تصمیم میگیری این کاغذایی که پیش شما من دارم، یا این سندی که پیش شما من دارم یا شما پیش من دارید رو دیگه، شما این خونه رو یا اتاق رو یا این کاغذ رو مال من نباشه و بدید به کس دیگه. خب این اشتباه پس منم، نه شما، نه ایشون. نه بر نمیگم اشتباه شما هست یا نیستی، شما تا زمانی که دریافت مبلغی که میخوای از من رو نکردی و اون دوستی رو داشته باشی، ایراد از منه که من باید میگفتم آقا میدونی چیه ویدا، موضوع ویدا نمیتونه باشه بین این رابطه. آره، من موضوع این هستش که خانم هروی عزیز مال من این کاغذا، بله، قیمت این چنده؟ 100 تومن. این 1 تومن دستتون باشه، من این 90 تومن بقیه رو 1.5 سال دیگه بهتون میدم. اوکی، ولی وقتی من شما رو تراست دارم، شما یه کاغذ به من قبول نکن. تراست معنی نداره. تراست اطمینان توی کار بیزینسی معنی نداره. وقتی با هم خیلی کار کردی، وقتی خیلی هم با هم دیگه کار کردیم، وقتی حالا اینجا الان میشه صحبت خانم فروزان احمدی و آقای مرشاد یا آقای شهیار، بله، که ایشون میگه آقا من 1 سال دنبال ادام بگردم، من نگرفتم مبلغمو که میخواستم. خب این خانم فروزان مگه قبلا کار نکرده بود با آقای مرشاد؟ میگه کار دیگه هم که کرده بودم، از طریق مرشاد به کسی دیگه معرفی کردم، پول اونم آهنگ در اومده، به بازار اومده، چندین ایمیل هم فرستادم به کسی که خواننده بوده، آقای قیصر و آقای پوریانیاکان، کسی جواب من نداده، پول منم کسی نداده، درسته؟ مرا همین من نسبت به این مسئله دل سرد شدم یا ترسیدم، حالا هر چیزی ندادم. من الان از یه طرف فکر مرشاد هستم که مرشاد رفته هزینه کرده، بله، زحمت کشته، اینا گذب کرده، اما ایشون 2 هفته قبل از اینکه آهنگ به بازار بیاد یا سری بدنش بیرون، من نمیتونم اینو قبول بکنم، واقعیت رو بسات میگم، نمیتونم اینو قبول بکنم که مرشاد یه 10 روز قبلش، نمیگم 3 ماه قبلش، 10 روز قبلش متوجه این نشده که این آهنگ رفته دست کسی دیگه و داره میاد بیرون. خب اگرم متوجه شده وقتی تو خرج کردی و درسته اونو قبول میکنم، مسلما باید آهنگو بدی. نه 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 نه، ولی ما داریم درباره کشوری صحبت میکنیم و در کار صحبت میکنیم که اسمش کاپی رایته. من زمانی میتونم این کت رو تنم بکنم که حق و حقوقش رو داده باشم. کار هنری خیلی بدتر از این کته. چرا؟ بخاطر که شما اینو یه بار میپوشی تمام میشه میره. الان ما داریم میبینیم ترانه سرایانی یا آهنگسازانی مثل فهیر زولان، مثل نمیدونم شهیار قنبری،
ایران جنتی عطایی، اردلان سرفراز و غیره و غیره دارن میان ادعای خسارت آهنگی رو میکنن که 35 سال پیش حقشو دادن به یه خواننده. درسته؟ پس میگن آقا ما باید حق رایت رو بگیریم، حق پابلیشینگ رو بگیریم، حق اجرا رو بگیریم، حق نمیدونم همه اینا هست. وقتی شما اثر هنری این مسائل رو داره، فیلم، موزیک، آهنگ، همه این حرفا هستش. پس مرشادی که اومده این کار انجام داده باید اینو میشد وقتی متول تا اونجا حق مرشاده بدون برو برگرد. ایشون زنگ زدن بهشون بگن شعر رو دادن به کس دیگه؟ بله. چون شما پول اینجا ندادین. گفتن اینجا ایشون من با حرف ایشون کار ندارم باز، چون من خانم احمدی رو که نمیشناسم. خب نه منم که اصلا تمام شد. پس ایشون میگه بله من گفتم، مرشاد میگه من نگفتم. الان حرف این دو نفره، حالا به عنوان قانونی و قاضی نگاه کنی میگه آقا من گفتم، میگه نگفته. درسته؟ قاضی میگه آقا کاغذی داری؟ میگه نه ندارم. من هم باید همون نقش رو بازی کنم به عنوان ژورنالیست. کاغذی داری؟ ندارم. کی واگذاری داره؟ شهیاد واگذاری داره. واگذاری ترانه سرا رو شهیاد داره. نگاه میکنی میگی خب شما اطلاع داشتی که این واگذاری دیگه داده شده رفته، حالا شما هر جوری میخوای بری با خانم فروزان بجنگی یا مشکل داشته باشی، این مسئله آقای مرشاد میشه با خانم فروزان. ولی الان که دیگه واگذاری دست آقای شهیاد هستش، نباید اینجا شرکت آونگ، رادیو جوان یا مرشاد، هیچ کدوم از عزیزان نباید آهنگ رو با دانش این که واگذاری به کسی دیگه داده شده، با دانش این که این ترانه رو کسی دیگه خونده، سریع بگن آقا مهم نیست بذارین رو اینترنت بره. اینجا چی میشه؟ اینجا شما میشه حق و حقوق کاپی رایت رو شما رعایت نکردید و یه شکل فرم دیگه رو انجام دادید. باز گفتم اینجا گناهکار قانونی کاغذی مرشاده، اینجا گناهکاری که در حقش بدم شده احساسی مرشاده. یه کوشن بگیم، یعنی هر دوتاش هم به مرشاد احساسی این مسئله بهش پیش اومده و خب این اومده یک سال رو این کار کرده یا یک سال دستش بوده، اما این آگاهی رو بعد میداشت که این ترانه رو چون پولشو نده هنوز مالی نیست نیستش. آیا آقای شهیاد هم میدونستن که آقای مرشاد این شعر رو گرفته و داره روش کار میکنه؟ بله یک سال پیش. اما پس چرا گرفتن؟ آها، اما یک سال پیش هم که گرفته عقب نشینی کرده. درسته؟ و گفته خیلی خب پس من درست نمی کنم. این صحبت های آقای شهیاد بود که الان مرشاد هم گفتش که یه سال پیش این صحبت ما با هم دیگه کردی. اما ترانه سرا زنگ میزنه به شهیاد میگه آقای شهیاد این مشکلات رو من با آقای مرشاد پیدا کردم، من دیگه هر قیمتی هم باشه نمیخوام کار رو بدم، اگر شما میخوای این کار رو بیا از من بخر. من یه سوال از شما بکنم، شما اگه آقای شهیاد بودی اون شعر رو میخریدی؟ چون میدونستی یه خواننده دیگه روش کار کرده یا نکرده یا گرفته یا قرار پولشو بده؟ اگه شما یک آدم پروفشنال هستی این کارو میکنی؟ فکر میکنی یک آدم پروفشنال این کارو میکنه؟ درسته؟ اوکی. یه موقع میشه پروفشنال، یه موقع میشه احساسی، یه موقع میشه رفاقتی. در کار حرفه‌ای شما نمی‌کنی این کارو. در کار حرفه‌ای اگر احساس و رفاقت توش نباشه شما کاری می‌کنی که به نفع خودته. در کار رفاقتی کاری می‌کنی که کس دیگه که دوستته بهش لطمه نخوره. در کار احساسی شما تصمیم می‌گیری که این کار رو به چه شکل و فرمی باید انجام بدی چه به احساسات دیگری هم برخورد نکنه. رفاقتی میگی آقا منم نیستم، خدافظ شما برو. احساسی میگی آقا بدونی چی، بذار من باهات صحبت کنم، بهش بگم آقا این نمیخواد به تو بده، پس من اینو ور میدارم. این احساسیش. اوکی، ولی به عنوان هنرمندم به طرف زنگ میزنه که آقا جون این شعر نه اون احساسیه، اون احساسیه. حرفه‌ای میگه یو نو وات، تو فوتبالیستی باید گل بزنی، حالا اگر از دفاع باید یواشکی پیرنشو بکشی
میکنی ولی گلو میذاری. اینو به شما مربی یاد میده. تا زمانی که فول برای شما نباشه، کارت زرد و کارت قرمزی نگیری، میتونی لباس به عنوان دفاع جلوی گلزنه رو بگیری جلوی فوروارد، و به عنوان فوروارد میتونی یه تنه بزنی که دفاع عقب بیفته شما بری جلو. این حرفه‌ای قضیه است. این زمان حرفه‌ای دارم صحبت میکنم. خیلی ها تو مرامشون احساسی با حرفه‌ای قاطی میشه، خیلی ها تو مرامشون رفاقت با حرفه‌ای قاطی میشه. اما یادتون باشه زمانی که شما بازیکن تیم منچستر یونایتد هستی، مربی شما اونجا حالیش نمیشه که آقا رفاقتی بوده، من نمیخواستم پیرنه بگیرم، این از من زد جلو رفتم گل زد، رفت گل زد. نه، اون موقع میگه میدونی چیه، تو از این بعد میشی رو نیمکت تا یاد بگیری که اگه میتونی یواش پیرنه یارو رو بکشی که نتونه بره گل بزنه، این کارو میکنی که طرف گل نزنه. ولی اون و فوتبال تیمت ما در مورد یک خواننده موسیقی... احساس و شعر صحبت میکنه. اولا یه مسئله واسه تون بگم، شما داری در وقتی درباره حرفه موزیک هم صحبت میکنی، این مسئله رو ما بارها بارها دیدیم. مسئله حرفه‌ای در دقیقه اولش میگه آقا خودتو لاک کن، یعنی اینکه اگر آهنگی خوشت میاد به عنوان آهنگ خواننده برو آهنگتو بخر، اگر از ترانه خوشت میاد برو ترانه‌تو بخر، اگر از تنظیمی خوشت میاد برو تنظیمتو بخر. چرا؟ به خاطر که با بالا سر کارت باش. اگر شما از با ترانه سرات اون رابطه رو داری که تنگا تنگه، وقتی صحبت از رامین زمانی و مریم ایدرزاده کرده، اینا با هم یه رابطه نزدیک کاری و بیزنسی دارن صبح تا شب، پس این رابطه هستش. حالا یه ترانه رو سه نفر میرن میخونن، همه مسائل هم وجود داره، اما این قانون حرفه‌ای قضیه این هستش که شما باید حرفه‌ای اگر میخواید عمل کنید از دقیقه اول باید حرفه‌ای عمل کنید. خب عقیده ها فرق میکنه. موضوع عقیده نیست. موضوع عقیده نیست. موضوع این هستش که این مسئله از هر دو طرفش احساسی درست، مرشاد بهش این کار کرده، ولی مرشادی که روی این آهنگ اینقدر حساسیت داشته باید زودتر از اینها به این فکر میفتاد که این آهنگ رو جلوشو بگیره و بتونه مال خودش باشه این ترانه. وقتی میگم آهنگ ها منظورم اون ترانه است، بلکه آهنگ ها، ولی بارها این اتفاق افتاده، بارها من شاهدش بودم، آهنگساز مجبور شده رفته ترانه رو عوض کرده به یه ترانه دیگه گذاشته. چرا؟ بخاطر که همین اتفاق افتاده، ترانه رو کس دیگه برداشته خونده، آهنگساز بونده چیکار کنم، به یه شاعر دیگه زنگ زده گفته آقا با روی این وزن روی این فاصله ها اگه ممکنه واسه من یه شعر دیگه بگم. پس گمانم این مسئله هنرمند و خواننده هم شده مثل فوتبال امریکایی. به فوتبال امریکایی رب نداره، فوتبال امریکایی خیلی بدتر از است. من فوتبال خودمون داشتم میگفتم، من فوتبال خودمون داشتم گفتم، ولی اینجا مثل فوتبال امریکایی شده. ولی فوتبالی من مسئله خودم گفتم. حالا تو این وسط هر کسی یک نوع برخوردی میکنه، شاید آقای شهیاد ناراحت یه جور صحبت میکنه، آقای مرشاد یه نوع دیگه ای صحبت کنه، یه نوع دیگه برخورد اینا میکنن با هم دیگه و این برخورد ها هستش. ولی خوبه بخاطر که جامعه باید این مسائل ببینه. این پشت پرده ها خب زیبا نیستش که بعضی وقتا، ولی به نظر من لازمه، باید باشه. الان زمانیه که این مسائل که رو بشه، شخص آدمای مختلف دیگه خودشون بیشتر و راحت‌تر متوجه میشن که حالا اگه من میخوام از این به بعد با ترانه سرایی کار کنم، اینه. خوشحالم هستم که این چند وقته این ترانه سرا را اینقدر ما گفتیم، کم کم داره ترانه سرا به ترانه سرا تبدیل میشه. مرسی. اینم برمیگردیم با شما. جوابتو داده شد؟ نه خیر، خب خدا رو شکر. چیکارش